سلام به همه دوستان عزیز. باز امروز در خدمت شما هستیم با یه بررسی علمی دیگه. خب فکر کنم هممون این تجربه رو داشتیم، نه؟ وقتی توی یه جای ساکت مثل یه کتابخونه یا وسط یه جلسه مهم هستیم و یهویی اون حس عطسه میاد سراغمون. اولین واکنش چیه؟ سریع دهن و بینیمون رو میبندیم تا جلوی صداش رو بگیریم. اما تا حالا فکر کردید که این عادت به ظاهر بی خطر چه عواقب جدی میتونه داشته باشه؟ بیایید با هم ببینیم وقتی عطسه رو تو خودمون حبس میکنیم واقعاً چه اتفاقی میفته. نه، این تیتر یه فیلم ترسناک نیست. این داستان کاملا واقعیه که تو بریتانیا اتفاق افتاده. یه مرد 34 ساله سعی کرد خیلی متمدنانه جلوی عطسش رو بگیره، اما این کارش اونقدر آسیب جدی و دردناکی بهش زد که مستقیم راهی بیمارستان شد. بریم سراغ جزئیات این ماجرای عجیب. تصور کنید یه کار به ظاهر ساده و روزمره چطوری میتونه تبدیل به یه وضعیت اورژانسی بشه. این اتفاق یه جورایی زنگ خطر برای هممونه. ببینید اینجا صحبت از یه ناراحتی ساده نیستا، پارگی نای، یعنی لوله اصلی تنفس، یه وضعیت پزشکی فوق‌العاده جدی. این مرد به مراقبت فوری پزشکی نیاز پیدا کرد و همه اینها فقط به خاطر نگه داشتن یه عطسه. خب سوالی که احتمالاً الان توی ذهن همتون هست اینه که چطور ممکنه؟ چطوری یه عطسه ساده میتونه انقدر خطرناک باشه و همچین بلایی سر آدم بیاره؟ برای جواب دادن به این سوال باید ببینیم واقعاً چه نیروی فوق‌العاده‌ای پشت هر عطسه پنهان شده. بسیار خوب، وقتشه یکم بریم سراغ علم پشت ماجرا. وقتی عطسه میکنیم دقیقاً چه اتفاقی تو بدن ما میفته که این همه نیرو و انرژی آزاد میشه؟ به این عدد نگاه کنید، 160 کیلومتر در ساعت. این سرعتی که هوا موقعی که عطسه میکنیم از بدنمون خارج میشه، یعنی سرعتی بیشتر از حد مجاز تو خیلی از اتوبان‌ها. این عملاً یه انفجار کوچیکیه که تو بدن ما اتفاق میفته و فاجعه دقیقاً همینجا اتفاق میفته. بدن ما طراحی شده تا این هوا رو با نیروی وحشتناک به بیرون پرتاب کنه، اما وقتی ما جلوی دهان و بینیمون رو میگیریم اون همه انرژی و فشار عظیم جایی برای رفتن نداره و به جای اینکه خارج بشه به داخل بدن برمیگرده. خب حالا که فهمیدیم این فشار به داخل بدن برمیگرده، بیایید ببینیم این فشار داخلی چه بلاهایی میتونه سرمون بیاره. اینجاست که موضوع واقعا جدی و یکم ترسناک میشه. این لیست آسیب‌های احتمالی واقعاً تکان دهنده است. اون فشار میتونه رگ‌های خونی ظریف چشم یا حتی مغز رو پاره کنه، یا اونقدر قوی باشه که به پرده گوش آسیب بزنه و باعث پارگیش بشه. حتی میتونه به بافت‌های حساس گلو و مجاری تنفسی صدمه بزنه و تو موارد خیلی شدید مثل همون مردی که داستانش رو گفتیم هوا رو به زور وارد بافت‌های نرم گردن و قفسه سینه بکنه. این اتفاق یه اسم علمی خیلی قلمبه سلمبه داره، ولی توضیحش خیلی ساده است. این دقیقاً همون اتفاقی بود که برای اون مرد 34 ساله اتفاق افتاد. یعنی چی؟ یعنی اون فشار وحشتناک یه سوراخ کوچیک تو مجرای تنفسیش ایجاد کرده و باعث شده هوا به فضای حساس اطراف قلب و ریه ها نشت کنه. یه وضعیت واقعاً خطرناک و اورژانسی. خوشبختانه آخر داستان این آقا خوب تموم شد. اون خیلی شانس آورد که بدنش با استراحت و مراقبت‌های پزشکی بدون نیاز به جراحی خودش رو ترمیم کرد. اما این نباید باعث بشه که ما هشدار جدی پشت این ماجراها رو فراموش کنیم. خب بعد از این همه حرف‌های ترسناک سوال اصلی اینه، پس چی کار کنیم؟ وقتی عطسمون میگیره راه درستش چیه؟ خوشبختانه راه حلش هم خیلی ساده است و هم 100% مؤثر. پیام پزشکا خیلی واضحه و جای هیچ بحثی نداره. عطستون رو نگه ندارید. عطسه یه مکانیزم دفاعی طبیعی و حیاتی برای بدنه. کارش اینه که مجاری تنفسی شما رو تمیز کنه و ازتون محافظت کنه. پس باهاش نجنگید. و روش درست انجام دادنش از چیزی که فکر میکنید ساده تره.
اول از همه اجازه بدید عطسه اتفاق بیفته، بعد فقط مدیریتش کنید. خیلی راحت سرتون رو به سمت یه دستمال کاغذی یا داخل آرنج یا آستینتون ببرید و عطسه کنید. همین. با همین حرکت ساده شما در واقع دارید به اون نیروی انفجار 160 کیلومتر در ساعتی یه مسیر خروج امن میدید. اینطوری هم جلوی آسیب‌های داخلی خطرناک رو میگیرید و هم با جلوگیری از پخش شدن میکروب‌ها مراقب سلامت اطرافیانتون هم هستید. این ماجرا واقعا آدم رو به فکر فرو میبره. نه، یه عادت خیلی معمولی که تقریباً هممون داریم میتونه انقدر خطرناک باشه. این باعث میشه از خودمون بپرسیم دیگه چه کارهای به ظاهر بی خطری توی زندگی روزمرمون هست که شاید از خطرات پنهانش کاملاً بیخبریم. سوال خوبیه برای فکر کردن. و در نهایت سپاس از شما که با ما بودید. برای دیدن بررسی‌های بیشتر حتما جهان لوگوس رو دنبال کنید.